یه وعده منحصر به فرد و خوشمزه با پیاز و تخم مرغ. فقط ببین آخرش چی میشه. یه عدد پیاز بنفش رو خلالی کنید. مقداری روغن رو داخل تابه ریخته و پیازها رو داخلش تفت بدید تا سبک بشه. دو عدد سیب زمینی رو رنده کرده و با کمک توری آبش رو بگیرید و به تابه اضافه کنید. نصف پیمانه آب و کمی روغن زیتون بریزید و درش رو ببندید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. سه عدد تخم مرغ، نمک، فلفل سیاه و قرمز، پودر سیر، 2 قاشق غذاخوری ماست، 1 عدد گوجه پوست گرفته و نگینی، و کمی جعفری. با هم مخلوط کنید. مواد رو داخل تابه بریزید. درش رو بذارید تا کمی خودش رو بگیره. ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. با کمک بشقاب برگردونید تا سمت دیگه‌ش هم برشته بشه. در آخر کمی پنیر پیتزا و جعفری خرد شده رو روش بریزید. بفرمایید اینم یه غذای درجه 1 و خوشمزه که هر کی خورده عاشقش شده. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.